سخنرانی در روز رشت در جلوی مردم رشت سخنرانی میکنه، میگه آقا مردم گیلان، میگه تو گیلان معمار نداشتن. مگه میشه چه این چیزی؟ این به چه دلیله؟ به دلیل اینکه ما خودمون روی مسائل فرهنگی خودمون کار نکردیم، عمیق نشدیم. آقای فتحی، ما اینجا همه چیزمون زیر سایه طبیعتش هست، به این معنا که مثلا شما به هر کسی که چه گیلانی باشه چه از جای دیگه اومده باشه، به محض اینکه کلمه گیلان میگین یاد طبیعتش میفته. میگه بریم شمال، بریم دریا، بریم جنگل. هیچ کس نمیگه بریم شمال مثلا ساختمان‌های قدیمیشو ببینیم. شما میری کاشان که چی، مثلا خونه‌های تاریخیشو ببینی، خونه بروجردی‌ها، خونه طباطبایی‌ها و میری اصفهان عالیقاپور رو ببینی، چهل ستون رو ببینی. ولی در گیلان اینجوری نیست. همه چیز ما اینجا در سایه طبیعتش. قدیم هم اینجوری بوده. شما نگاه این کسایی که تاریخ معماری رو می‌نویسن اغلبشون مستشرقین هستن، آرتور پوپ غیره غیره غیره. اینا وقتی میان معماری ما رو دسته‌بندی میکنن در مورد فلات مرکزی ایران صحبت میکنن، اصلا به این ور نیومدن. حالا من نمیدونم چه، شاید به خاطر صعب العبور بودنش بوده باشه، اما اون چی که من این همه سال تلاش کردم که بگم اینه که ما اینجا معماری داریم، معماری فاخری هم داریم، اصلا برای خودش صاحب سبکه، صاحب الگوه. من اینو برای شما ثابت میکنم. معماری سنتی ما در بین کسایی که آرشیتکت هستن و معمار هستن و مهندسین ما به رسمیت شناخته نشده. یعنی معماری سنتی رو در حد شوخی میدن، یا در حالت خیلی خوب این که مثلا یه پنجشنبه جمعه برن توی بومگردی مثلا، در حالی که معماری سنتی ما این نیست. معماری سنتی ما چیز کاملا جدیه. شما نگاه کن این بناهایی که الان مثلا نمایی که با تحت عنوان معماری نمای رومی ساخته میشه، بعضیش واقعا اصلا گیج کننده است. من خودم تزئینات در معماری رو خیلی دوست دارم و علاقه شخصی منه. اصلا این بناهایی که با سنگ و اینجوری میبرن کنار هم دیگه میذارن خیلی دوست دارم. عجیبه تو اکثر این خونه ها که نگاه میکنی یه هرم مثلثی از خونه زده بیرون، اصلا معلومه این چی هست. این من نمیدونم تو کجای روم چه این چیزی میساختن. البته 99% اینا اصلا معمار ندارن یعنی خود اون شخصی که بساز بفروشه میره با یه سنگکار صحبت میکنه و یه سری تزییناتی در حد توان مالی که برای اون پروژه میخواد مصرف کنه به سنگکار میگه اینقدر تزیینات میخوام. اینجوری نمیشه سیمای شهر ساماندهی کرد. اگه دنبال این چیزا هستین اگه دنبال هویت دادن به شهر هستین، اگر شما بتونی معماری که در قدیم بوده و جزء فرهنگ ما بوده رو معرفی بکنی، تعرفه بکنی، 4 تا دیتیل بهشون بدی، 4 تا الگو بهشون بدی و بعد اون وقتی که میشه روش حتی صحبت کرد. ولی ما این چیزی نداریم. ما یک منبع نداریم که مثلا 10 مدل نمای تاریخی سنتی ما توش باشه و یه معمار بتونه بره ببینه و ازش حتی الگو بگیره. نداریم. ما معمارا کار نکردیم رو معماری سنتی ما. من اعتقاد دارم ما یه مقدار از اون عمق لازم که باید داشته باشیم فاصله گرفتیم و خب تو معماری هم این هست و خیلی نمود داره. به نظر من همه ما در کنار همه زندگی متعارفی که داریم مثل همه باید یه تایمی در روز، حالا نیم ساعت شده هر چقدر شده، اصلا قد یک بند انگشت عمیق‌تر نگاه کنیم به قضایا. نیازی نیست معماری باشه، یکی به موزیک علاقه داره، یکی استعداد داره توی زبان مادری کار میکنه. خود خونه ابریشمیه که اهمیت داره، چون باید تو اون فضا قرار بگیری.
حتی عکس نمیتونه این کار. من با این قضیه دست به گریبان هستم. حتی 10% مطالبی که میخوام در مورد یک بنا بنویسم و نمیتونم رو کاغذ بیارم، نمیتونم تبدیل به نقشه بکنم، نمیتونم تبدیل به عکس بکنم. باید اونجا بود. مثل این میمونه که تو مثلا این فرصت داشته باشی که 10 دقیقه با مرحوم دکتر محمد معین گفتگو کنی، اون چقدر در تو اثر میذاره با اینکه 10 دقیقه مثلا کتاب فرهنگ معین رو بخونی. این آدما هن که مهمن، این خود اون خونه است که مهمه، این خود اون شخصیته که مهمه. ما اون چنان که باید کار نکردیم روی میراث خودمون. نمیگم کار نشده، ولی واقعا در اون حدی که باید نیست. اگر شما از من بپرسی که یک کتاب به من معرفی بکن، من برم توی اون کتاب 10 مدل ساختمان قدیمی ببینم، شاید از یه دونش خوشم اومد بخوام عینشو بسازم. یک منبع ندارم به شما معرفی کنم که شما برین تو اون کتاب 10 تا مدل پنجره سنتی ببینی که یکیشو انتخاب کنی. خب این ضعف ماست، این کاری که ما نکردیم. الان خیلی دیره. این کار باید 50 سال پیش میشد، 70 سال پیش میشد. اون موقعی که محمد معین خدا اینو بیامرزه مینشست فیش تهیه میکرد، برای زبان فارسی زحمت میکشید، یه نفرم با این کار برای معماری ما میکرد. شاید چون داشتیمش کسی فکر نمیکرد که این از دست میده. بله هستن، خیلی هستن زحمت کشیدن. معمارای قدیمی ما اینجا داریم واقعا زحمت کشیدن. مهندس انصار اصلا مسجد سفیر 40 سال پیش مرمت کرده. آقای دکتر رئیسمی از، آقای دکتر شفیعی از، آقای مهندس اقوان از، اینا آدمای کار کردن، زحمت کشیدن برای میراث، ولی گم شده. چرا؟ چون حرف اصلی که من به شما زدم، در طرح‌های کلانی که برای ما برنامه‌ریزی میشه میراث ما دیده نشده. این چیز تصادفی نیست که مهمترین بنای تاریخی تو خط عقب نشینیه. تو کاری نمیتونی با اون بنا بکنی. تو نمیتونی تمام راسته عقب نشینی کنی یه خونه نمیشه که. در طرح‌های کلی ما میراث ما دیده نشده. حرف من اینه که ما میتونیم برای ساختمانایی که اون چنان بلند مرتبه نیستن، در مقیاس کوچکتری هستن، میتونیم از المان‌های معماری سنتی استفاده کنیم. چندین بار برای دانشسرا تلاش کردیم. مسئولین ما متأسفانه دنبال دردسر نیستن. این کار دردسر داره. در ظاهر میان عکس میگیرن و فلان اینا، ولی در اجرا به قول رشتی‌ها کسی به خودش خورفانسه. آره خورفانسه.